سلام گرونترینا، این ویدیو در مورد برنده اسکار و مشهورترین نویسنده، مجری، هنرپیشه، تهیه کننده و ثروتمندترین زن آمریکایی آفریقایی تبار قرن 20 و بزرگترین خیر و نیکوکار سیاه‌پوست توی آمریکاست، اوپرا وینفری. اگه میخوای بدونی اوپرا چی شد که به اینجا رسید و با قدرتش چه کارایی توی آمریکا انجام داده، تا آخر این ویدیو بشین و تماشا کن. اوپرا گیل وینفری 70 سالشه و برای مدتی تنها میلیاردر سیاه پوست و از بانفوذترین زنان جهان محسوب میشه. اون در بین قدرتمندترین افراد جهان رتبه 45 رو داره که از چنان نفوذ چند جانبه‌ای در بین افکار عمومی مردم آمریکا برخورداره که اگه بخواد میتونه یک نفر رو حتی رئیس جمهور کنه، یا اگه یک کتاب رو معرفی کنه اون کتاب میشه پرفروشترین کتاب سال. دست روی هر چیزی بذاره مردم آمریکا بدون چون و چرا حرفش رو قبول میکنن و تاییدش میکنن، بس که این خانم رو قبول دارن. اوپرا در میسیسیپی به دنیا اومده و پدر 20 سالش توی ارتش خدمت میکرده. چون مادرش خدمتکار بوده، اون تا 6 سالگی پیش مادر بزرگش توی روستا زندگی میکرده و همونجا با کمک مادر بزرگش خوندن و نوشتن رو یاد میگیره. 6 سال دوم زندگیشو پیش مادرش برمیگرده که توی سن 9 سالگی توسط یکی از اقوام بهش تجاوز میشه. مدتی بعد بارها توسط دوست مادرش و اقوام دیگه مورد تعرض قرار میگیره، اما هیچ وقت اینا رو به کسی نمیگه. 12 ساله که میشه میره پیش پدرش و سال بعد از خونه فرار میکنه، اما 14 ساله که میشه طی آزارهایی که میبینه باردار میشه و بعد بچه‌شو که از دست میده این میشه بزرگترین ضربه زندگیش. اما به جای اینکه ناامیدی وجودشو بگیره، تازه با خودش عهد میبنده که زندگیشو تغییر بده و از این زمان با انضباط و سختگیری های پدرش تحصیلاتش رو تموم میکنه و پدرش تشویقش میکنه که سعی کنه بهترین باشه. پدرش مجبورش میکرده هفته یک کتاب بخونه و خلاصش رو بنویسه و همین روش باعث میشه کم کم نویسندگی رو یاد بگیره. در 17 سالگی گزارشگر رادیوی شهر نشویل میشه و چون شغلش رو دوست داشته و دلش نمیخواسته کار رادیو تلویزیون رو از دست بده، میره دانشگاه و هنرهای نمایشی و ارتباط کلامی میخونه. تو این زمان هم دانشگاه میرفته و هم به صورت نیمه وقت توی رادیو کار میکرده. کم کم اجرا و گویندگی رو هم شروع میکنه و بعد یه برنامه تلویزیونی موفق اجرای برنامه صبحگاهی AM شیکاگو رو شروع میکنه و توی کمتر از 1 سال برنامهش میشه یکی از پرطرفدارترین برنامه‌ها. همین برنامه در سال 1985 گسترش پیدا میکنه و استارت شوی اوپرا وینفری زده میشه. اون همزمان توی فیلم‌ها هم شروع میکنه هنرپیشگی کردن و تا حدی که نامزد جایزه اسکار میشه. سال بعد برنامه اوپرا دیگه فقط توی شیکاگو پخش نمیشده و در سراسر کشور آمریکا مردم برنامه‌شو میدیدن. شوی اوپرا وینفری 25 سال به طور مداوم تا سال 2011 پخش می شده و البته توی سالهای آخر توی 145 کشور جهان. اوپرا گفتگوهای تلویزیونی رو دچار تغییرات اساسی کرده. اصلا از زمان اوپرا کل برنامه‌های گفتگو محور دنیا تغییر کرده و همین باعث شده که اوپرا یکی از اثرگذارترین زنان آمریکا بشه و همینطورم ثروتمندترین سیاه‌پوست آمریکا. اون توی برنامه‌هاش هدفش روحیه دادن و تغییر سطح آگاهی مردم بوده. اوپرا به خاطر برنامه بی‌نظیرش 34 بار جایزه امی رو برده. همین موفقیتاش بوده که باعث شده اوپرا بزرگترین مؤسسه فرهنگی هنری آمریکا رو به اسم هارپو برای تولید برنامه‌های تلویزیونی ایجاد کنه که باعث شده جایزه موفقیت در زندگی رو سال 1988 بگیره. اوپرا چون زندگی خیلی سختی رو توی کودکی و نوجوانی پشت سر گذاشته بوده، از پیشکسوت‌های برنامه‌های اعترافی به شمار می‌رفته. برنامه‌های اعترافی برنامه‌هایی هستند که توی اونا مصاحبه شونده ها با صداقت تمام از تجربیات زندگیشون میگن. اوپرا از کسایی بود که مسائل تلخ اجتماعی مثل افسردگی و سوء استفاده از کودکان رو توی برنامه‌هاش مطرح
مطرح میکرده. توی برنامه‌های اپرا افراد مشهور و سیاستمداران شرکت میکردن، حتی از اشتباهات و کارهایی که مرتکب شده بودن هم توی این برنامه‌ها از مردم عذرخواهی میکردن. اپرا به ملکه میزگردها مشهور شده بوده. اینقدر ثروتمند بوده که توی یکی از برنامه‌های خودش توی سال 2004 به تمام 276 فرد حاضر توی سالن که به تماشا نشسته بودن یه ماشین هدیه میده. یه بار دیگه توی 25مین و آخرین سری از برنامه‌های خودش روی صحنه با جان تراولتا میرقصه و تمام حاضران در اون برنامه رو برای سفر به استرالیا مهمون میکنه. جسارت اون به حدی بوده که توی برنامه‌هاش از باراک و میشل اوباما و جورج بوش و حتی خانواده مایکل جکسون دعوت کرده بوده و باهاشون گفتگو کرده بوده. آخرین برنامه اون بعد از 25 سال کار مداوم و برنامه زنده 25 می 2011 در حضور 1300 نفر برگزار شد. اپرا وینفری هیچ وقت گذشته‌شو توی برنامه‌هاش پنهون نکرده. اون توی آخرین برنامه‌اش گفته اتفاقی نیست که دختر تنها و کوچیکی که محبت ندیده، حتی با اینکه پدر و مادر و پدر بزرگ مادر بزرگش تمام تلاششونو کردن، محبوب میلیون‌ها نفر در سراسر جهان شد. سال 2011 که برنامه‌اش تموم شد، شبکه خودش رو راه اندازی کرده. شبکه OWN. شبکه اون 24 ساعته به پخش برنامه‌هایی در حوزه سبک زندگی میپردازه. گفتم اپرا زن خیلی قدرتمندیه. یعنی چی؟ ببین، اپرا یه برنامه زنده‌ای رو به نام باشگاه کتابخوانان یا باشگاه کتاب اپرا داشته که 2 میلیون نفر عضوش بودن. اگه اون یه کتابی رو معرفی میکرد، اون کتاب رکورد فروشش میشکست. بنیاد ملی کتاب آمریکا برای قدردانی از اون بهش مدال طلا داده. وقتی اپرا این باشگاه رو به خاطر اینکه یافتن کتاب جذاب سخته تعطیل میکنه، چند سال بعد بیشتر از 100 نویسنده معروف آمریکایی بهش نامه می‌نویسن که دوباره تو رو خدا برنامه‌تو شروع کن. بعد از اینکه دوباره برنامه‌ش رو شروع میکنه، اولین کتابی که معرفی میکنه آنا کارنینا اثر تولستوی بوده که توی اون سال میشه پرفروشترین رمان سال آمریکا. اون یه شبکه دیگه هم به اسم اکسیژن مدیا داره که مخصوص زنانه و فعالیت‌های هنری داره. سال 2000 هم یه شبکه دیگه تأسیس کرده به اسم اپرا آنجل که توی این شبکه جایزه $100,000 گذاشته برای هر فردی که زندگیشو صرف بهبود زندگی بقیه کنه. اون $10 میلیون صرف ساخت مدرسه کرده برای بچه‌های بی‌بضاعت و مؤسسه خیریه‌اش هم به سلامت و رفاه زنان و کودکان فقیر تو تمام دنیا کمک میکنه. بورسیه تحصیلی میده، برای آموزش و تامین وسایل بچه‌ها کمک میکنه. توی آفریقای جنوبی برای بچه‌ها مدرسه ساخته و کلی کار خیرخواهانه دیگه. دعوت از باراک و میشل اوباما توی برنامه‌اش یکی از دلایلی بود که باراک اوباما کلی رأی بیاره و رئیس جمهور بشه. اپرا یه زن فوق‌العاده است که محبوب ترین شخصیت تلویزیونی و ثروتمندترین تهیه کننده آمریکاست. ثروت او 2 میلیارد و 400 میلیون دلاره و بالاترین درآمد رو بین برنامه‌های تلویزیونی داره. اون بزرگترین خیر و نیکوکار سیاه‌پوست در کل تاریخ آمریکاست. کتاب معروفش به اسم What Happened For You با عنوان چه اتفاقی برای شما افتاد توی ایران هم منتشر شده. چی توی زندگی تو بوده که تو رو هل داده بری سمت موفقیت؟ اونو برام بنویسش. لطفاً لایک و شیر و سابسکرایب هم یادت نره و ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.